تمرینی که امروز براتون دارم برای منعطف کردن مچ دست و انگشت ها هست. اینا رو میگم که برسیم به حرکت چرخش دست ها و همینطور حالت موج زدن که یکی از فاکتورهای خیلی خیلی اساسی توی رقصه. مثلا شما وقتی میخوای یه حرکت موج رو انجام بدی، اگه دستت اینجوری باشه ببینید حرکت به چه شکله. اگه دست به این شکل با حالتهای مختلف با چرخشهای خوب باشه ببینید به چه شکل دیده میشه. همینجوری که رو مبلم نشستید میتونید رو منعطف کردن انگشت‌ها و مچ دستتون کار بکنید. شروع میکنیم به گرم کردن دست‌ها. این خیلی مهمه. قبل از تمرین چیزی که میخواید انجام بدید گرم کردنش رو انجام میدید. دست‌ها مشت میشه و از مچ دست، حرکت از مچ دست خیلی مهمه بهش مسلط بشید. از مچ دست من دستامو میبرم پایین، قشنگ روی دستم کشیده میشه. 1 برمیگردم، 2 برمیگردم، 3 برمیگردم، تا جایی که میتونم برمیگردم. من به این شکلم میشم که شما بتونید حرکت رو قشنگ ببینید. خب 10 بار این حرکت رو انجام بدین. حرکت بعدی که میخوام انجام بدم، دست ها رو باز میکنم. وقتی که میبرم پایین دست ها بازه، وقتی میخوام بیارم بالا جمع میکنم. دوباره میخوام بالاست، میخواد بره پایین بازه، میارم بالا جمع میکنم. پس حرکتم میشه باز پایین جمع بالا، باز پایین جمع بالا. اینو بدون هیچ استوپی انجام میدم پشت سر هم. ببینید پشت سر هم که این مچم با انگشتام تقویت میشه. این هست حرکت ما. در واقع الان چیزی که لازم بود برای مچ و برای داخل دست انجام دادیم گرم کردن. حرکت دیگه واسه انعطاف انگشتا هست که من میگیرم و با یه دست این تمرین رو حتما توی زنگ‌های ورزشم انجام دادید. میگیرم و میکشم نگه میدارم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دست عوض. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دست ها رو میتونید یه ذره شل بکنید. بعدی که میخوام بکنم 2 تا کف دستم رو اینجوری به هم میچسبونم و بعد سعی میکنم مرحله به مرحله بازش کنم. اول کف میارم و بعد پنجه و بعد انگشت ها. دوباره دست رو از مچ حرکت میدم. خب اینجوری نمی کنم، از مچ حرکت میدم به بالا، میچسبونم، فشار میدم. خب انگشت ها به هم وصله و بعد پنجه و برمیگردونم. الان سعی میکنم با دستم یه دایره بکشم. در واقع دقت بکنید، فکر کنید یه دایره است و من میخوام با کف دستم این دایره رو پر بکنم. ببینید این دوباره برمیگردونم، این دایره رو پرش میکنم، دایره رو پر میکنم، وسط دستم اینجوری حالت گود مانند گرفتم. خب اینا رو میگم که برسیم به حرکت چرخش دست ها و همینطور حالت موج زدن. حرکت بعدی که میخوایم انجام بدیم رسوندن انگشت ها، حرکت های پشت سر هم و منظمشونه که بعد ببندم دستمو. انگشت کوچیکه و آخری انگشت شستمه. 1 2 3 4 1 2 3 4. حرکت از کوچیک به بزرگ، از کوچیک به بزرگ. اینو باعث باز شدن دامنه حرکتی دست ها میشه. شما تا جایی که میتونید فاصله بینشون رو زیاد کنید حین انجام دادن. حالا من وقتی دارم این دایره رو میکشم، انگشت کوچیکی که داره میاد سمت من
من سعی میکنم مچم هم همزمان باهاش اینجوری بچرخونم سمت خودم و بچرخونم بیرون. ببینید 1 و 2 و 3 4 و 5 و 6 1 و 2 و 3 4 و 5 و 6 1 و 2 و 3 سمت خودم دوباره از همینجا برمیگردم بیرون 1 و 2 و 3 4 و 5 و 6 1 و 2 و 3 4 و 5 و 6 1 و 2 و 3 میارم پایین چرخش به بیرون 1 و 2 و 3 میارم پایین چرخش به بیرون. حالا دستا رو یه ذره میتونیم شارژ بکنیم. میخوایم بریم سراغ چرخش مچ دست. خیلی توی چرخش این مچ دست هنوز مشکل دارن. این تمرینات خیلی باعث تقویتش میشه. چرخش مچ دست رو به این شکل در نظر بگیرید. اگر با دست راستتون هستید، من اول میگم تیغه دستم میره به راست، بعد پایین، بعد دستم میره به چپ، بعد بالا. پس راست، پایین، چپ، بالا. راست، پایین، چپ، بالا. کف دسته اینجا میچرخونه به صورت کبابیه. میبینید؟ اینجوری که نمیرقصم. واسه اینکه بخوام اینو از این حالت درش بیارم میگم راست، پایین، چپ، بالا. حالت انگشتم به چه شکله؟ یه کوچولو انگشت اشارم رو جدا میکنم از بقیه. نمیام این کارو بکنم. یه کوچولو این از بقیه جدا میکنم، بقیه به هم چسبیده. میگم راست، پایین، چپ، بالا. راست، پایین، چپ، بالا. حالا من حین راست، پایین، چپ، بالا میتونم انگشترامو هم جمع بکنم، هم میتونم صاف بیارم. مچم رو فقط بچرخونم. 1 و 2 3 و 4. برعکسش 1 و 2 3 و 4. 1 و 2 3 و 4. و یا برعکسش. همه این تمریناتی که کردیم قرار بود برسیم به اینجا که این حرکات رو بتونیم نرمتر انجامشون بدیم. پس حرکت چرخش دست رو کار کردیم. حالا حرکت موج دست رو هم با هم کار بکنیم. شما اگر بتونید این موج رو از مچ دست تا پنجه برسونید، مطمئنا از کتف و آرنج هم میتونید به مچ دست برسونید. حرکتمون به چه شکله؟ من دستم رو میارم پایین. خب فکر کنید اینجا یه عضله میکشه دست میاد پایین، بعد اینجا یکی از میکشه میاره بالا. 1 و 2 فشار میدم 3 و 4. 1 و 2 فشار میدم 3 و 4. اینی که میکشه پایین، ببین 1 دست و آروم وقتی میخوام بکشم بالا از مفصل انگشتام جایی که شروع شده بسته میشه. ببین 1 میکشم بالا، فکر کنید این کشش میاد روی دست منو باز میکنه و دوباره 1 2 کشش میاد روی دست منو باز میکنه. 1 2 3 4. حالا حالت انگشت بگیرم. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. دقت کنید. 1 اول از مچو میکشه. فقط اگر روی دست کشیده شه این انگشتا تا میشه دیگه. واسه اینکه بیارم بالا از روی دستام هم میکشم که مفصل انگشتام بیاد بالا. پس پایین، 2 مچ و روی دست. 1 2 3 4. 1 2 3. 1 2 3 و 1 2 3. همه این تمرینایی که کردیم با هم برای گرم کردن، این شما بتونید عضلات دستتون رو بشناسید. شما اگر بتونید عضلات کل بدنتون رو بشناسید، خیلی راحت تر میتونید کنترل کنید موقع رقصیدن. میفهمید که آها اینجوری کنم تا میشه تو، اینجوری بکشم هول بدم حالت موج میگیره. به داخل از انگشت کوچیکم شروع میکنم میارم به داخل. اگه میخوام به بیرون بچرخونم از انگشت شست شروع میکنم میچرخونم به بیرون. اینا نکاتیه که توی رقصیدن خیلی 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 به شما کمک میکنه.
امیدوارم که ویدیو مفیدی باشه براتون. اگر دوست داشتید لطفاً لایک فراموش نشه. به نظر من از واجبات تمرین‌های خیلی خیلی واجبیه که باید سعی بکنید انجام بدید. اگر دوست داشتید میتونید کامنت هم بذارید برای منعطف کردن و قسمت‌های دیگه بعداً خواستید میشم براتون ویدیو آماده بکنم و خیلی خوشحالم که همراه همید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.